سلام، من محمد موسوی هستم، ارشد طراحی شهری و عنوان پایان نامه من کاهش اثرات منفی جزایر گرمای شهری با استفاده از تکنیک طب سوزنی شهری است که روی منطقه 10 تهران این پژوهش رو انجام دادم. در باب اهمیت موضوع همین یه نکته بس که گرما مرگبارترین بلای طبیعی جهان شناخته شده و این وقتی بدتر میشه که بدونیم حدود 70% شهرها با گرمای بیش از حد دست و پنجه نرم میکنن و جالبه که بدونیم تا سال 2050 پیش بینی شده که حدود 1 میلیارد و 600 میلیون نفر از جمعیت جهان در معرض گرمای بیش از حد قرار میگیرن. حالا این تو شهرهای ایران خیلی بیشتر اهمیت داره، چرا که از اول انقلاب تا الان به دمای سطح زمین کشورمون حدود 1 درجه اضافی شده که این خودش از میانگین افزایش جهانی خیلی بیشتره. خب این گرمایش میتونه اثرات زیادی روی زندگی شهرمون داشته باشه. باعث بد شدن کیفیت آب میشه، باعث بد شدن کیفیت هوا میشه، باعث میشه که جرم و جنایت بین شهروندامون افزایش پیدا کنه، باعث بروز انواع بیماری و حتی مرگ میشه و میتونه خسارات جبران ناپذیر اقتصادی زیادی به شهرامون وارد کنه. این شرایط تا حدی بحرانیه که سازمان جهانی هواشناسی شعار سال 2022 رو هشدار سریع و اقدام سریع اعلام کرد. هشدار سریع به کی؟ به مردم، برای مردم، با مشارکت مردم. و این اقدام سریع به نظر من اتفاق نمیفته مگه با اقدامات کوچک مقیاس. دقیقاً 2 تا اصلی که طب سوزنی شهری دنبالشه. این مسئله تا حد زیادی توی مقیاس کلان و برنامه‌ریزی شهری بهش پرداخته شده، ولی در مقیاس خرد و طراحانه هرگز. همونطور که از عنوان پژوهش من مشخصه، من به دنبال راهکارهای طراحانه‌ای بودم تا به وسیله اون اثرات منفی جزایر گرمایی تو شهرها کاهش بدم. به همین خاطر من به یک لنز تئوری و عملی احتیاج داشتم تا به وسیله اون به یک چارچوب مفهومی برسم. برای همین توی فصل مبانی نظریم 2 تا مفهوم کلیدی، یعنی جزایر حرارتی شهری و طب سوزنی شهری رو به طور مفصل بررسی کردم. همچنین اومدم و از سرتاسر جهان نمونه‌های موفق رو جمع‌آوری کردم و جمع‌بندیش شد یک چارچوب مفهومی. چارچوب مفهومی من یک سناریو داره که از 2 تا گام اصلی تشکیل شده. گام اول تشخیص و گام دوم تجویز. گام اول تشخیص نقاط آسیب‌پذیر گرمایی. خب توی این گام من به یک سری شاخصه‌ها و زیر شاخصه‌ها رسیدم که توی لایه‌های مختلف فرم شهری دسته‌بندی شده. این شاخصه‌ها در واقع همون عوامل تشکیل دهنده و تشدید کننده جزایر گرمایی تو شهران. خب وقتی ما این شاخصه‌ها رو روی هم بندازیم به یک سری نقاط میرسیم که میزان آسیب پذیری تو این نقاط بیشتره. این نقاط در واقع همون نقاط طب سوزنی ما هستن که باید مورد مداخله قرار بگیرن. خب حالا بریم سراغ گام دوم. تا اینجا گام اول طی شد و اون نقاط آسیب پذیر ما شناسایی شدن. حالا تو این گام به پیشگیری و تجویز از گرم شدن میپردازیم. خب طبق این مدل هر نقطه‌ای که یک پروژه طب سوزنی تو فضای شهری محسوب میشه، طبق اون ماهیتش باید به 5 تا پرسش اساسی پاسخ بده. پرسش اول وای هست که در واقع همون اهداف ماست. یعنی هر پروژه طب سوزنی در کنار هدف اصلیش که خنک‌سازی شهری هست، باید یک یا چند هدف جانبی هم داشته باشه. حالا این ممکنه زیست محیطی باشه، مثل کاهش آلودگی هوا، یا اجتماعی باشه، یا فرهنگی باشه، یا اقتصادی باشه، مثل اشتغالزایی محلی. پرسش دوم ور هست. این پروژه ممکنه تو مقیاس‌های مختلفی انجام بشه. ممکنه مقیاسی در سطح کل شهر باشه، مقیاسی در سطح محله باشه، یا در مقیاس خرد انجام بگیره. پرسش سوم هو هست. یعنی افرادی که در اون پروژه درگیر هستن چه کسانی هستند؟ آیا شهروندانن؟ آیا شهرداری هست یا آیا ارگان خاصیه؟ پرسش چهارم وات هست که در واقع اشاره داره به اصولی که تو اون پروژه اجرا میشه. این اصول طبق رویکردها و انواع طب سوزنی شهری تعریف شدن. و در نهایت پرسش پنجم هاو که اشاره داره به انواع ابزارهای مختلف کاهش دما که تو اون پروژه استفاده می‌کنیم. من این ابزارهای مختلف رو توی 3 تا دسته تقسیم بندی کردم که هر کدوم اجزای خاص خودشون دارن. دسته اول مربوط میشه به ابزارهایی که به بحث برنامه‌ریزی و مقیاس کلان مربوط میشه. دسته دوم ابزارهایی که مربوط به بحث اقلیمی و پایداری مربوط میشه و دسته سوم ابزارهایی که به بحث زیرساخت سبز آبی مرتبط میشه. من این سناریو رو روی منطقه 10 تهران پیاده سازی کردم به 2 دلیل عمده. اول اینکه منطقه 10 تهران یکی از پرجمعیت ترین مناطق شهر تهرانه که این خودش به تولید بیشتر گرما کمک میکنه. و دلیل دوم این که وقتی من اومدم و جزایر گرمایی رو طی 13 سال اخیر تو شهر تهران بررسی کردم، دیدم که منطقه 10 مثل یک واحه و مثل یک جزیره بین نقاطی با دمای بالا احاطه شد. نتایجی که از روی هم‌اندازی شاخصه‌ها توی گام اول بهش رسیدم
این بود که ما در درجه اول باید به پوشش گیاهی منطقه 10 توجه کنیم. بعد اون لایه حرکت و دسترسی، بعد اون لایه استخوان‌بندی فضای همگانی و بعدش لایه کاربری در اولویتن. جالب اینجاست که برخلاف انتظار لایه کالبدی و مداخله در این لایه در اولویت آخر قرار گرفت. خب توی این مرحله نقاط آسیب پذیر رو توی لایه‌های مختلف فرم شهری بررسی کردم و از روی هم‌اندازی این نقاط به یک سری نقاط کلی رسیدم که همون نقاط طب سوزنی ما هستن. بعد وقتی اومدم این نقاط رو با فضاهای واقعی تو منطقه 10 تطبیق دادم، به یک سری فضاهای 11 گانه شهری رسیدم که هر کدوم بسته به ماهیتشون یکی از اون پروژه‌های طب سوزنی ما محسوب میشه. بعد از این برای هر کدوم از این فضاهای شهری یک سند راهنمای طراحی شهری تدوین کردم که بر پایه اون پرسش‌های 5 گانه تشکیل شد و مهمترین ابزار کاهشی برای کاهش دما توی این سند زیرساخت سبز و انعکاسی معرفی شد. البته این ابزارها و اولویت‌ها ممکنه در کانسپت‌های مختلف متفاوت باشن، ولی همشون در نهایت از همین مدل مفهومی تبعیت می‌کنن که پیشتر توضیح دادم. ممنون از توجهتون و وقتی که گذاشتید. برای هر گونه همکاری پژوهشی و یا اجرایی میتونید از طریق لینکدین و یا ایمیل به من دسترسی داشته باشید.